زانوبند زاپیا مکس چطور باعث درمان همیشگی زانو درد میشه؟ این یه تفکر اشتباهه که هیچ روش قطعی برای درمان آرتروز زانو وجود نداره. متاسفانه بیشتر روش‌های درمان زانو درد مثل تزریق ژل، فیزیوتراپی و عمل جراحی تأثیر قطعی در درمان ندارن و حتی با عوارض زیادی همراه هستن. توی این ویدیو می‌خوایم با هم جدیدترین روش درمان زانو درد رو بررسی کنیم. تکنولوژی UIC که اخیراً توسط محققین آلمانی کشف شده، به سریع‌ترین روش درمانی زانو درد معروف شده. تکنولوژی UIC تشکیل شده از امواج اولتراسوند، اینفرارد و تکنولوژی کلاک پالس که نفوذ همزمان هر سه این امواج به لایه‌های داخلی مفاصل و تاندون‌های زانو باعث میشه بافت آسیب دیده ترمیم و درمان بشه. این تکنولوژی که در زانوبند زاپیا مکس به کار گرفته شده، این امکان رو به شما میده تا در منزل بتونید زانو درد خودتون رو درمان کنید. هر کدوم از امواجی که در زانوبند زاپیا مکس استفاده شده تأثیر بخصوصی به روی زانو دارن. مثلا امواج اولتراسونیک نقش زیادی در درمان و ترمیم بافت غضروفی و نورون‌های اطرافش داره. تکنولوژی کلاک پالس به وسیله یک برد هوشمند و بسیار دقیق کار ارسال پالس‌های منظم و ماساژ عضلانی رو انجام میده و امواج اینفرارد هم با ایجاد حرارت کنترل شده‌ای باعث افزایش گردش خون در بافت آسیب دیده میشه. همزمانی این سه تکنولوژی در زانوبند زاپیا مکس باعث میشه که اولین پیشنهاد درمانی پزشکان و فیزیوتراپا باشه و بیشمار بیمار رو از درد زانو نجات بده.